در این ویدیو میخوام یکی از غزل‌های بسیار جذاب و زیبای حافظ رو برای شما عزیزان شرح بدم و به شکل کاملا متفاوتی قراره این ویدیو پیش بره. پس تا انتهای این ویدیو همراه باشید و لذت ببرید. من سجاد ایرانپور هستم و اینجا مدرسه ادبیات. در مدرسه ادبیات من شما رو با ادبیات و شعر فارسی آشنا میکنم. پس حتما اول این ویدیو رو لایکش کنید و بعد کانال مدرسه ادبیات رو سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش رو هم فعال کنید تا بیشتر و دقیق‌تر با ادبیات و شعر فارسی آشنا بشید. چرا این ویدیو خیلی ویدیو جذابی قرار باشه؟ برای اینکه دوست خوب و هنرمند و خوش صدای من جناب آقای شجاعی اول بیت اول حاف این غزل رو به آواز میخونه، من بیت اول رو توضیح میدم، بعد میره سر بیت دوم با صدای نازش بیت دوم میخونه، من بیت دوم رو توضیح میدم الی آخر تا انتهای غزل. بریم ببینیم که ادامه این ویدیو چه خبره. غلام نرگس مست تو تاجدارانند، خراب به باده لعل تو هوشیارانند. تاجداران، پادشاهان با اون همه عظمتی که دارند غلام چشم‌های زیبای تو هستند. نرگس در این بیت استعاره از چشمه، چون زمان قدیم چشم رو تشبیه می‌کردن به نرگس، گل نرگس، و مست هم یک صفتی بوده که در زمان قدیم زیاد به چشم اطلاق می‌شد. باید بدونیم که معیارهای زیبایی از جامعه‌ای به جامعه دیگه و از زمانی به زمان دیگه مدام در حال تغییره. زمان قدیم چشم‌هایی که حالت مست و خمار داشته، پلک‌ها روی پلک‌ها می‌افتاده، خیلی برای اینها زیبا بوده و برای همینم هست که اینجا ما مست رو اومدیم اطلاق کردیم به نرگس. خراب باده لعل تو هوشیارانند. خراب یعنی مست و باده هم میدانیم یک نوع شرابه. لعل در ادبیات کلاسیک فارسی سه تا معنا داره. معنای اول یک نوع سنگ قرمز رنگی بسیار ارزشمنده. معنای دوم خود اطلاقی که میشه به رنگ قرمز و وقتی که لعل رو استفاده میکنن منظور رنگ قرمزه، و دیگری استعاره است از لب معشوق. با این تفاسیر ما میتونیم دو جور این بیت رو معنا کنیم. اون سنگ لعل رو که بیخیالش باشیم فعلا، ولی میتونیم بیایم بگیم که هوشیاران که همیشه عقل بر اونها حاکمه، از باده سرخ رنگی که معشوق به اونها داده مست شده‌اند، از باده سرخ رنگی که تو به آنها داده‌ای مست شده‌اند، و از طرف دیگه میتونیم بیایم بگیم که هوشیاران از لب‌های مثل شراب سرخ رنگ تو مست شده‌اند. به نظر من در هیچ کجای ادبیات فارسی یک بیت به این زیبایی و دقت نیومده درباره عشق صحبت کنه، چون قدما معتقد بودن که عشق از یک کلمه‌ای گرفته شده به نام عشقه. عشقه یک گیاه پیچک ماننده دور درخت میپیچه و هر آن چیزی که درخت داره رو از آن خودش میکنه. نوری که درخت قراره بگیره و آبی که درخت قراره بخوره رو عشقه مال خودش میکنه و در نهایت درخت میمیره و از بین میره. توی این بیت هم همین جوریه. تاجدار، پادشاه، وقتی که عشق دورش میپیچه از مقام تاجداری خودش پایین میفته و غلام معشوق میشه، و هوشیار هم به همین شکل. هوشیار وقتی که عشق دورش بپیچه عقل هوشیار رو ازش میگیره و هوشیار در نهایت تبدیل به یک انسان مست میشه. تو را صبا و مرا آب دیده شد غماز، وگرنه عاشق و معشوق رازدارانند ما را. تو را صبا و مرا آب دیده شد غماز، وگرنه عاشق و معشوق رازدارانند. باید بدونیم که در زمان گذشته عشق یک مسئله تابو بوده، یک چیز ممنوع بوده. همین الان هم همین جوریه. وقتی که ما عاشق میشیم سعی میکنیم که این عشقمون رو از دیگران کتمان کنیم.
در زمان گذشته خب این خیلی مسئله عمیق‌تری بوده و عاشق و معشوق به همدیگه قول و قراری میدادن که آقا دیگه ما عاشق همیم، اوکی، ولی نیایم به کسی بگیم که عاشق هستیم، چون هزاران انگ به ما میخوره. اما در این میان یک غمازی پیدا میشد و خبرچینی میکرد و لو میداد عاشق و معشوقو. غماز یعنی خبرچین. غماز عاشق اشک‌هایی هست که عاشق میریزه، چون معشوق اصولاً به عاشق کم محلی میکنه، دور از عاشق دلش میشکنه و شروع میکنه گریه کردن و همه میفهمن فلانی که داره گریه میکنه حتما عاشق شده. و همین الان هم همینجوریه دیگه، وقتی یک کسی دمق گریه میکنه ما بهش میگیم فلانی نکنه عاشق شده ای. برای معشوق هم باد صبا میاد و غمازی و خبرچینی میکنه. چگونه؟ باد صبا یک بادی است بسیار خوشبو که صبحها از سمت شرق میوزیده. من فکر میکنم تو جامعه مدرنی که ما داریم زندگی میکنیم دیگه اینو بادها رو نمیتونیم تجربه کنیم و اصولا بادشناسی ما هم از بین رفته. شاعرها می اومدن برای خوشبویی و تراوت باد صبا دلیل تراشی میکردن. بهش اصطلاحا میگن حسن تعلیل. وقتی ما برای یک پدیده علمی و طبیعی میایم یک دلیل شاعرانه میاریم. گفتن چرا باد صبا اینقدر خوشبو و پرتراوته؟ به این دلیل که معشوق داشته صبح موهاش رو شونه میکرده، این باد صبا داشته گذر میکرده، لابلای موی معشوق گذر میکنه، بوی موی معشوق رو میگیره و معشوق میگه این بوی موی من رو ببر برای عاشقم. وقتی که این بو در جهان پخش میشد مردم میگفتن به چه بوی خوبیه، حتما معشوق موهای خودش رو شانه کرده، بوی موی خودش و حدیث موی خودش رو برای عاشق فرستاده و اینجوری عاشق و معشوق لو میرفتن. اشک خبرچینی کرد که من عاشقم و باد صبا هم خبرچینی کرد که تو عاشق هستی، وگرنه که عاشق و معشوق رازشون رو پیش خودشون همیشه نگه می‌داشتن. ز زیر زلف دوتا چون گذر کنی بنگر، ز زیر زلف دوتا چون گذر کنی بنگر، که از یمین و یسارت چه بیقرارند که از یمین و یسارت چه بیقرارانند ای دوست. ز زیر زلف دوتا چون گذر کنی بنگر، که از یمین و یسارت چه بیقرارانند. زلف دوتا به زلفی اطلاق می شود که به مدل موی اطلاق میشه که شما یه قسمت از مویت از این ور آویزون کنی، یه قسمت مویت هم از این ور آویزون کنی. یمین به معنی سمت راسته و یسار هم سمت چپه. بیت ایهام قشنگی داره که هر دو معنی رو ما میگیم و خیلی خیلی زیباست. ای معشوق، وقتی که در کوچه قدم میزنیم، در خیابان قدم میزنیم، از اون بالا به اون پایین نگاه کن، به زیر موهات نگاه کن و ببین که از چپ و راستت عاشق‌ها به تو حمله آوردن و میخواهند تو رو نگاه کنن، بیقرار دیدن تو هستند. من رو یاد این هندوها میندازه که بت‌هاشون رو در سطح شهر میچرخونن و این بت پرست‌ها به سمت این بت‌ها حمله میارن. بسیار بسیار تصویر زیبایی رو حافظ ساخته و خیلی زیرکانه داره میگه معشوق خیلی مرتبه بلندی داره، خیلی قد بلنده، اما عاشق‌ها انسان‌های حقیری هستن. چطور؟ میگه از اون بالا به این پایین نگاه کن، انگار معشوق ایستاده، قد بلندی داره و عاشق‌ها به دست و پای معشوق افتادند. خیلی زیبا، خیلی زیبا اون مقام بالای معشوق و اون مقام پایین عاشق رو در ادبیات کلاسیک بیان کرده. این یه معناشه. و معنای دوم اینه که وقتی که در کوچه قدم میزنی، در خیابان قدم میزنی و موهای خودت رو از دو طرف آویزون کردی، یک نگاهی به این پایین کن و ببین که موهای تو وقتی که حرکت میکنی چقدر بیقرارن، چقدر حرکت‌های زیبایی رو این موها انگار در حرکتی که میکنی دارن. گذار کن چو صبا بر بنفشه زار و ببین، که از تطاول زلفت
که از تطاول زلفت چه سوگواران، که از تطاول زلفت چه سوگواران. گذار کن چو صبا بر بنفشه زار و ببین که از تطاول زلفت چه سوگوارانند. ای محبوب ای معشوق، مانند باد صبا بر بنفشه زار گذر کن و ببین که از ظلم موی تو بنفشه ها سوگوارند. تطاول زلف، تطاول به معنی ظلم کردن به کسیه. اما مگر زلف یا موی معشوق میتواند ظلم کنه؟ بله میتونه. چطور؟ گفتیم که باد صبا بوی معشوق رو در جهان پراکنده میکنه. یکی از جاهایی که بوی معشوق میرسه بنفشه زاره. ما باید بدونیم که در ادبیات کلاسیک فارسی موی معشوق همیشه به گل بنفشه تشبیه شده. فرض کنید که گل بنفشه وجود داره که شبیه موی معشوقه و ادعاش میشه که بسیار زیباست. ناگهان باد صبا میاد حکایت موهای معشوق رو برای گل بنفشه میگه. خب گل بنفشه میگه من تا الان فکر میکردم من زیباترم، اما یک موی زیباتری، یک چیز زیباتری از من هم در جهان وجود داره و اینجاست که سوگوار میشه. بسیار زیباست، تصویر بسیار شاعرانه ایه. ولی نکته بسیار جالب اینجاست که سوگوار رو حافظ به بنفشه نسبت داده. باید بدونیم که در ادبیات کلاسیک فارسی بنفشه نماد فرد سوگواره. یکی این که قدش خمیده است، همینجوری که توی عکس دارم بهتون نشون میدم، یک قد خمیده‌ای داره و از طرف دیگه رنگ بنفشه رنگ بنفشه دیگه. و در زمان گذشته طیف رنگ آبی تیره و بنفش رنگ عزاداری بوده و حافظ خیلی زیبا این واژه سوگوار رو با بنفشه آورده و همچنین خود کلمه بنفشه زار، زار از زاری کردن، با سوگوار ارتباط خیلی قشنگی رو میگیره، در عین حالی که به معنای یک جاییه که پر از بنفشه است. پس مثل باد صبا بیا و بر بنفشه زار بگذر و ببین این بنفشه ها از وقتی که فهمیدن موی تو چقدر زیباست چه سوگواری هایی رو انجام میدن. نصیب ماست بهشت ای خدا شناس برو، که مستحق کرامت گناهکاران. نصیب ماست بهش ای خدا شناس برو، که مستحق کرامت گناهکارانند. ما برای فهم این بیت باید با کرامت دقیق آشنا بشیم. کرامت معناهای مختلفی رو در ادبیات فارسی مخصوصا ادبیات عرفانی داره، اما در اینجا به معنای لطف خداوند به کسی است یا بخششی است که خداوند بر کسی روا می‌داره و در زمانی این لطف خداوند و کرامت الهی معنا پیدا میکنه و تحقق پیدا میکنه که یک فردی گناهی رو انجام بده و خدا او رو ببخشه و عده‌ای همین مسئله رو دستاویزی برای گناه کردن میکردن و وارد یک بازی دو سر برد با خدا میشدن. استغفرالله، به این معنا که ما گناه میکنیم، خدا ما رو میبخشه، دیگران میفهمن خداوند چقدر کرم داره و از طرف دیگه ما هم بخشیده شدیم و به بهشت میریم. باید بدانیم که این بیت یک مکالمه‌ای بین حافظ و یک فردی به نام زاهده. زاهدی که حافظ مدام با او در شعرش جنگ میکنه برای اینکه حافظ از ریا بدش میاد و زاهد شدیداً انسان ریاکاریه. زاهد میاد به حافظ گیر میده که فلانی چرا گناه میکنی؟ اگه گناه کنی بهش نمیری یا؟ حافظ میگه بابا
ما گناهکاریم، خداوند به ما کرامتی میکنه، ما رو میبخشه و ما در نهایت به بهشت خواهیم رفت و بهشت رو مال خودت ندون، بهشت مال ما گناهکارای تو که از قول خودت گناهکار نیستی، باید بری حساب بیشتری رو پس بدی از ما گناهکارها. و باید بدونیم که این خداشناسی که حافظ اینجا آورده تیکه ایست که حافظ داره به زاهد میاندازه. چرا که اگر جناب آقای زاهد خداشناس بود و خدا رو میشناخت، میدونست که خداوند کرامتی رو داره، این کرامتش رو به کسایی که گناهکاره میده و 100% حافظ هم گناهکاره و خدا میبخشدش، در نهایت این حافظ میره به بهشت. اما زاهد خدا رو نشناخته که نمیدونه خداوند دارای کرامته. و چقدر زیبا حافظ تیکه سنگینی رو به دل این زاهد میاندازه و فکر میکنم که زاهد بره و دیگه بر نگرده. نه من بر آن گل عارض غزل سرایم و بس، که عندلیب تو از هر طرف هزارانند. نه من بر آن گل عارض غزل سرایم و بس، که عندلیب تو از هر طرف هزارانند. بسیار بیت زیبایی است. گل عارض، عارض به معنای چهره است و در ادبیات کلاسیک فارسی چهره همیشه به گل تشبیه شده. چهره معشوق یک لطافت و زیبایی خاصی داره که گل هم این لطافت و زیبایی داره و اینها به هم تشبیه شدند. و واژه عندلیب هم واژه مهمیه. عندلیب در این بیت دو تا معنا داره. یکی معنای بلبل رو داره که ما میدونیم بلبل عاشق گل هم هست، و از طرف دیگه نماد خود عاشق رو داره. و با این دوتا معنا دو جور ما میتونیم این بیت رو معنا کنیم. نه تنها من برای چهره تو غزل می سرایم، بلکه طبیعت هم بلبل ها رو فرستاده دم خونه شما و اینها هم دارن برای تو شعر میگن. و معنای دوم، نه تنها من حافظ شاعر تو هستم، بلکه هزاران شاعر که مثل بلبل خوشگو و خوشنوا هستن هم دارن با من رقابت میکنن و برای تو شعر میگویند. واژه هزار هم به معنی بلبل، هم به معنی عدد هزاره و یک معنای قشنگی رو حافظ اینجا آفریده. یعنی هزار با عندلیب به معنی بلبل و هزار به معنی عدد هزار، یه حالت ایهام تناسب مانندی رو پیدا کرده. چون درسته که هزار دو تا معنا داره، اما فقط یکی از معناهاش در بیت وجود داره و معنای دومش با یکی از واژه‌ها دارای تناسبه که هزار به معنی بلبل با عندلیب تناسب داره، ولی معنا اونقدر حاضر نیست معنای هزار به معنی بلبل در این بیت. این بیت یک نکته بسیار مهم از ادبیات عاشقانه رو جلوی ما باز میکنه. این که معشوق هزاران عاشق داره و عاشق باید با اون هزاران عاشق رقابت کنه بر سر معشوق، یک تصویر بسیار بسیار پرتکرار در ادبیات کلاسیک فارسیه و همین مسئله به حافظ شدیداً اضطراب میده و دستمایه‌ای میشه برای بیت بعدی. تو دستگیر شو ای خضر پی خجسته که من، تو دستگیر شو، تو دستگیر شو ای خضر پی خجسته که من، پیاده می روم پیاده می روم همراهان سوارانم آخ داده ای تو دستگیر شوی خضر پی خجسته که من، پیاده میروم و همراهان سوارانند. خضر یک پیامبره که میدونیم نمرده و در بین ما هنوز زندگی میکنه و میگه خضر پی خجسته. چرا بهش میگه پی خجسته؟ برای اینکه خضر هر جا که قدم بگذاره آنجا سبز میشه، برای همین پی خجسته، یعنی خوشیمن و خوش قدم رو به خضر اومده نسبت داده. و باید بدونیم که خضر یک شخصی است که وقتی که یک کسی برای رسیدن به مقصد خودش گم میشه، خضر کمک او میکنه. حالا میخواد این مقصد از تهران به اصفهان باشه یا میخواد این مقصد
برای رسیدن به خداوند میشه. یعنی سالکی که میخواد به خداوند برسه، گم میشه در راه رسیدن به خداوند، خضر میاد و کمک او میکنه. و معنای سومی که از نظر من حافظ این معنا رو ساخته و ما نمیتونیم این معنا رو عارفانه در نظر بگیریم، یک معنای عاشقانه‌ای هست که حافظ به خضر نسبت میده. من در یک رقابتی هستم که نابرابره. همراهان من که دارن با من رقابت میکنن بر سر معشوق، سوار اسبن و من پیاده‌ام. اونا پول دارن، ماشین دارن، اسب دارن، خیلی زیباتر از من شعر میگن و خیلی زودتر از من به معشوق خواهند رسید و من هیچی ندارم. پس ای خضر به من کمک کن، تو دست مرا بگیر و یک راه میانبری به من نشان بده که من برسم به معشوق خودم. بیا به میکده و چهره ارغوانی کن، بیا به میکده و چهره ارغوانی کن، مرو به صومعه، مرو به صومعه، کانجا سیاه کارانم. بیا به میکده و چهره ارغوانی کن، مرو به صومعه کانجا سیاه کارانند. یکی از بیت‌های بسیار زیبا و اندیشه‌های اصلی و اساسی حافظ رو ما داریم میخونیمش. میکده با صومعه تضاد داره، ارغوانی هم با سیاهکار تضاد داره و با فهم این تضادها مشکل این بیت باز میشه. حافظ در جامعه‌ای زندگی میکنه که در اون ریاکاری به حد اکثر خودش رسیده و حافظ شدیداً از این ریاکاری دلگیره و در این ریاکاری که وجود داره و حافظ رو دلگیر کرده، یک جایی پیدا میشه به نام میکده یا میخانه یا شرابخانه که حافظ میره اونجا، میبینه که آقا درسته این آدمهای خوبی نیستن، قاچاقچی ان، دزدن، نمیدونم چاقوکشن یا هر چیزی شبیه به اون، ولی انسانهایی هستن که ریاکار نیستن، خودشونن. اگه طرف چاقوکشه میگه من چاقوکشم، اگه قاچاقچیه میگه من قاچاقچیم. و حافظ از اینجا خیلی خوشش میاد چون روی و ریایی در اونجا نمیبینه و انسانهای پاکبازی هستن. به خاطر همینم هست که ما رو دعوت میکنه به میخانه، میگه بیا و در میخانه چهره خودت رو ارغوانی کن. ارغوانی کردن چهره، باید بدونیم که در ادبیات کلاسیک فارسی چهره‌ای که سرخ باشه چهره شادمانه و از طرف دیگه یک معنای دیگه‌ای رو هم ما میتونیم براش متصور بشیم که وقتی که کسی شراب میخوره چهرهش از شراب سرخ رنگ میشه دیگه. بیا به میخونه و اینجا بسیار خوبیه. انسانهای خوبی هستن، درسته که ما فکر میکنیم بدن، اما حداقلش اینه که ریا نمیکنن و این مسئله باعث میشه که شادمان بشیم و در این جامعه پر از روی و ریا یک ملجئی رو داشته باشیم که در اون ریاکاری وجود نداره. مرو به صومعه کانجا سیاهکارانند. صومعه یعنی عبادتگاه مسیحی‌ها، اما در شعر حافظ به معنی عبادتگاهیه که هر کسی در اونجا میره از روی و ریا داره عبادت میکنه. مرو به صومعه که در اونجا انسانهایی هستن که تو رو و روح تو رو سیاه میکنن. یعنی ارغوانی، میکده ارغوانی میکرد، خوب میکرد، اما یه عده‌ای هستن در صومعه که چهره نورانی تو رو، چهره ارغوانی تو رو چیکار میکنن؟ تبدیل به چهره سیاه میکنن. یک معنا. و معنای دیگه برای سیاهکار اینه که انسانهای بسیار بسیار ظالم و پس فطرت و تو صومعه همچین آدمایی هستن، پس نرو اونجا که تو رو هم نابود میکنن. خلاص حافظ از آن زلف تابدار مباد که بستگان کمند تو، که بستگان کمند تو رستگارانند،
که بستگان کمند تو رستگارانند. خلاص حافظ از آن زلف تابدار مباد، که بستگان کمند تو رستگارانند. زلف تابدار، دیدید این خانوما موهاشون یه حالت خاصی میکنن، یه فر خیلی فرهای نه خیلی ریزا، فرهای گنده‌ای هست، آویزون میشه، واقعا زیباست. این از زلف تابدار. ما باید بدونیم که در ادبیات کلاسیک فارسی عشق یک مسئله تقریبا خشنه که معشوق حالت صیاد داره، عاشق حالت صید رو داره و موی معشوق دامی است که معشوق پهن میکنه. این عاشقا بدبختا میافتن توی این دام. من در دام موهای معشوق افتادم و امیدوارم که هیچگاه از این دام خلاص نشوم. خلاص حافظ از آن زلف تابدار مباد. در صورتی که وقتی که یک صیدی به دام میفته دوست داره فرار کنه بره، اما این عشق برعکسه، این گونه نیست. وقتی تو دوش میفتی دوست داری تا ابد در این دام بمانی، چرا که نزدیک صیاد خودت و معشوق خودت هستی. که بستگان کمند تو رستگارانند. کمند در این بیت به معنی زلف و گفتیم که حالت دام مانندی رو داشته، که کسایی که تو با موهای خودت اینها رو میبندی و قل و زنجیرشون به اصطلاح میکنی، اینا زندانی نمیشه ما بهشون تلقی کنیم. اینها انسانهایی هستن که اصلا اینا اصالت آزادی با اینهاست. سعدی هم با همچین مفهومی رو بیتی رو داره دیگه، میگه من از آن روز که در بند تو ام آزادم، پادشاه هم که به دست تو اسیر افتادم. و این نکته هم نکته بسیار جالبی بود. امیدوارم که دوستان عزیز از این غزل زیبا لذت برده باشید. حتما این غزل رو برای دوستانتون که به حافظ علاقه‌مند هستن و به ادبیات فارسی علاقه‌مند هستن بفرستید. حتما و حتما در این دو تیکه تصویر هم دو تا ویدیوی آموزشی در مورد ادبیات فارسی هست. یادتون نره منو سابسکرایب کنید. امیدوارم خوب و خوش باشید. خدا نگهدارتون.